دوستان السلام علیکم. ما هستم آقا کاظم اور یوتیوب چینل کاظم ولاگ شما رو خوش آمدید میگم. और दोस्ता के समर गुफ्त की आगा शुमो के से एक वीडियो तैयार करें कि आली रोज़ा माया और ताज़ा जवान बचा के पशवीर के सगना द डे मस्तन और वो वालदेन के बाद नज़र बेला बले बचाए खु के कि बचार के ना गिरफ्तार गर्मे तनन कि तार पशवीर के ना द असखाना बुरोना बाद बाशा चर की वक्त ख़राबा हालात ख़राब खुदा न खास्ता एगो हादसा शुदा मेतना एगो जंग वंग शुदा मेतना मिलकाल के सना अबू बेहतर है कि बचा के बाद ज़्यादा दुआज़ा बजा द खाने खबाशा तरफाई डैम के ता पशवीर नशन वालदेन पूरा टेंशन नदन अबू तरह माली अस बुढ़गों का ज़्यादा के जवाना अस दुनिया मोरा दिगा खुदा तमाम रब्या मुर्जा बायद की बचा के खुद ख्याल करन और वालदेन खुरम के ख्याल करना कि उगनारे को टेंशन न था ना चलती बचा के खाना बुरो हस्ता वालदेन बिसार द टेंशन हस्ता ताकि बचा द खाना न मात खवाई मादर पदर के ना वो मोपरा दिगा कदजमो बाशिन दोसा बाशुमोर के कद मुख्तलिफ मरदुमा के राय शिदम निगरू दिगा मरदुम शिमुगा बिसार मेहरबानी और दोस्ता इमरोज़ हम चूँकि मौसम खूब हस्ता मरदुम के ما یا اینجی برای پیکنیک کدو یک روز خوب تیر کدو کسته نه دیگه اینی برای ازمو مردم کسته یک انمی جای منده اور از پس ازم کسته نه غیر قوما لگیده که مور اگر نمیلین خو مو برای شما میره را بند منی دیگه اینی چیز را کسته نه انشالله کامیاب نموشه کس یعنی علاقه ازمو استه که علاقه ازمو تچ استه کینت ایریا دیگه علمی جای یک تفریح برزمو یک علمی جای هسته دیگه با این شمار کسته دیگه من نشو بیدم که کدسکی گپ بزم دای ٹاپک کسته که بچاره خیال کن دبنی از تا پشویره بچه برونه باشه باید دوستا اینجی کسته یک کربلای صاحب اینجی ششتن کدسمو دیگه آقا صاحب کدز نام شما سر سید رمضان آقا کدز نام پرسانم که گنا دای بارا چی مگن که دمای روزه کسته بچای جوان تازه جوان تا پشویر از خانه بور است اور مادر پدرم تا او ټیم را خاونه مور تاکي اولاد کسته بچه د خانه نمات ठीक है ना वसवसा است कि यार जंग नकना कतकास या कुजा शू ची शू شما چی میگین آقا صاحب السلام علیکم والله اولاد کسه جسم مادر پدر است مگر आजकल ये बच्चा کسه نه مادر قصد نه پدر خب بهتر همیه که برادر جان عزیز بعضمونا کوشش کنه تا که امدی برادر شوگشتی برادر اینا باید که عبرت کنه نه صحیح دیگه دویم دیگه یه که برادر جان عزیز یعنی لودو کسه نه لودو بازی اینا خراب کنه خب برادر جان بسیار مهربانی دی بچای خدای اینا رو عمر بده اینم دی کارا که چی شونه ز خانه باید مادر پدر شی برادر از اونا کم دل چی جام میشه نه آره اگر نه بعد بسیار اونا برادر بسیار گو پریشانه ای کجا شد کجا رفت چیکار کرد نکرد نصف شوخ بسیار بد دیگه نه آن کتکس جنگ خو نکرد نه یعنی یک وسوسه یک وهم د دل مادر پدر است دیگه چی میگین او جوانار چی پیغام میده جوانار خدا عمر بده جوانا باید که اینجا کار برده چیز نکنه باید که گفت مادر پدر گوش کنه خب دمو تیم دخانه باید دمو تیم خو مادر پدر ټینشن نه ده تیم 11 12 تا یک هم یک بجه خانه باید بچاره مادر پدر معلوم مشاره شما ټایم زنار زیاد کردین آقا صاحب تا یک بجر میگین ما میگم تا 12 بجر باید خانه باشه صحیح همین که بستم صحیح مگر بچه کش که میره عمل کنه ما بسیار خوشی صحیح خدا بچه عمر بده مهربانی زیاد خدا تو ایمان بده که می کار تو برادر اجرا ده بس ما اینه مخص که جور باشین دوستا اینجی که است ماستر خادم صاحب هم که است نه موجودن دیگه ما که ماستر خادم صاحب رای شیر نگرم دیگه خو ناانصافی است اور ما تر نمیتونم سوجم نمیتونم که ماستر روری فهمیده اور هوشیار آدم که باشه ما رای زگنار باید ضرور بگیرم ماستر صاحب سلام علیکم و علیکم سلام ماستر شما چی میگین در باره که است دمای روزه دیدن که دبل تھڑا دبل چوکا که است نه جوانا ازمو لودو بازی نه تانیس پینیس پیشاوتا پشویره که است دیگه مادر پدرم د ټینشن است تا که اولاد د خانه نم د خاونه موره
شما هم یک پدر هستین، من یک پدر هستم. با خو خیر حالی که استنا جان ما خلاص است، بچه دبار است. یک بچه است که ماشاءالله خودشی که از خانه اجبور نموشنه داسانی. شما چی بگین سر؟ والا دیگه این زمانه در این وقت این اثر کسته اولاتا گفتشی کبی سرپرستم گفتی آقا گوشتمونه و سرپرستم چندان دقم نیه گینا گا که ما بودی در خانه پدر از ما میگفت که از ملازان پیش باید در خانه باشی مور میگفت ما بچه بودی مگر امروز صبح که تو خانه 12 به شب اینم که کریت در داده دکتروش شده دکتروش شده 12 به شب خب یعنی دکتروش شده خب دیگه تو بچه رو میگی ما خو میگم کدا زمانه بود که هم پدر گفتش دقیقا اولاد بود هم اولاد کسا مطلب عزت مادر پدر میکرد اور به خدا قسم میره میگفت که تو از ملازان پیش باید در خانه باشی مگر امروز صبح مشکل دیگه مگر این میگه که ما خو التماس تو از والدین که شما دقیقا اولاد شدین چون ماحول اثرانداز میشه اگر بچه تو قد خوب آدم گشت خوب بچه جور بشه اگر بچه تو خدا نخواسته اینجی دی اوتلا دی گوتش دیگه بسیار دیگه رقم آدم ها میشنه که اونا عمل دارن کم سے کم گوتش عمل داره یا شراب یا چرسه یا ازو بد بیتور دیگه شه اگر خدا نخواسته اینی ماحول اثرانداز میشه امروز اگر بچه تو گوتش صحتمند است اینی برای استوب غنیمت برای معاشرم غنیمت برای قومم غنیمت است فهمیدی صبح بدت خور قوم بخوره بیتر نشته خدا نخواسته که قدزی رفیقای بعد گوتشی بگشته یا یک رفیق نو پیدا کنه که او گوتشی امزی عملات داشته باز ماحول اثرانداز میشه قد خوب آدم ششتی مگه پیج دشکشتی سیاه میشه پیج دبشتی روغنی میشه این کونه مثالای با کلای زبا بود که پتر په لکیره بله سنگ یا خین است که به او خینه کس گل نمیتنه یعنی قد دبشتی گوتشی پیج دبشتی روغن میشه پیج دشکشتی سیاه میشه حالی ماحول اثرانداز میشه باید مادر پدر د غمز دی اولتا اخشونه که تو خنه که به بچه بکس خانه بر میشه رفیقای زکیه د گوجا میشنه چی کار مونه این باید مادر پر ذمہ داری مادر پدر است که این بچه خود باید اوش کنه ولی آجکل نه مادر پدر د غم است نه اولتا د غم است نه گوتشی و چی بگه دیگه اینمی تخمو گینه خمو بده اینمی تر بود حالی نو گفته نمیتی دیگه مخت ریکوست نی که ماحول بسیار زیاد اثرانداز میشه بسیار زیاد اثرانداز میشه دیگه والدین بسیار احتیاط کنه یعنی بچه‌اش میلا اینجا میگرده مطلب نه خاندویا نه گو کس بسته فهمیده نه یعنی بچه گوتش آخر کار گوتش تاکای مادر پدر است تاکای او برادر در بیرون رفته بدبختا چیز لیده چی رقم منا خروری کار جن غریب کار منا بدبختا اینجا پیسه رای تور معلوم نه کنا تمام قرضباروی بدبختا اینجا که پیسه رای نه قرضباروی به خدا مونجا مقصد خا مخ یورپ گشتم نه کی 1200 روپیه کرایه خانه بی صحیح 1200 روپیه کرایه خانه تو زیاد 2000 یورو 3000 یورو 3000 یورو ازو بالا خود کار نمیتنی نه وقت بارا 1200 یورو که تو د کرایه خانه بیتی تو گوتشی گاڑی گوتشی قسط گاڑی رو بدی تو قسط موبایل بدی یا تو گوتشی سامان خانه گرفته در قسط زور بدی یا پترول بدی یا خرج خانه کو مشکل پر بشه بعضی نه دیماندای شکین جری مونه دیگه ای بچا کسا چون پیسه برای شما ضرورت ایجاد کی مایه نه وقت ضرورت نداره بازو کار نمونه و نمیخانه ضرورت داشته باشه کو بخانه ما امن دیدم کو آدمایی که ټپه خورده د اسکول رفته کودی سایکل بله سایکل شته رفته یا پیدل رفته شته اونو بچا جوړ شته اما بچای که بله گاڑی د دان اسکول رسنده از دان اسکول د خانه رسنده اونو بچا یقین کو شاز و نادر بچای جوړ شته بیلی بچا گوتش ټپک بخوره اینی که پیسه د جیب شکر دیگه د غم شش د باشک شاو 12 بشاو یک بشاو د میدان گوتش د ډیم است یا د اوټلا رفته شته وندي لودو بازی بنا یا تاش بازی بنا یا گوتش قمار بازی نه یا گوتش ساتری بازی نه مطلب خوب نیه اثرانداز میشه یعنی ماحولات است باید مادر پدر هم خبر داشته که اولاد به قسکی میگشته اندوالایش کی است و اندوالای میکس کارش چیه چی عادت ها داره اون تا خبر داده شش اگر از پیرز نامانی نکده پر مثلا ما خود ما دیدم که یک روز بچه ما حالت که بیس کده یک روز دیدم که در دکان کار من ندارم کارم زی موتر و غیره هم نه. پس ما شد کوی کدوم ما چیکار نه کدوم هم شوق دارم.
ما دیدم ماحول صحیح نیه اون موقع بالا موتورسیکل شدم سیده در تکنیکال های اسکول بردم اندوال موجود بود صحیح. تکنیکال های اسکول گفتن اینی و نرایه موبایل سازی یاد میگیری پلمبری یاد میگیری الکتریشن یاد میگیری الکترونیکس یاد میگیری فریج یاد میگیری هر چی که یاد میگیری ناخون خپلو گفتن نیر ما یاد میگیرم اون موقع فارم شکر کردم الحمدلله گفتش مو کس فرم یاد گرفت یا گفتش سندم دادش است یعنی گفتش اسکیل داره حالم شما ولاتای باید خال کنی یعنی ذمہداریز ما بود که ما نیست بچه ما نمیز ماحول باشه اگر من از ماحول میده مو بود خدا نخواست خراب بشه این مقصد گزارش کنم تا پارسال خو دیم که سنت شاوت صبح رواز بود نه کس آلی فوجا کسا ٹیم ٹیبل جور کتا از 6 بجه تا 11 بجه شاود خب از بعد دیگه میگره اینا باید بگیره دیگه ٹیم ٹیبل اونا جور کتا باید پابندی کنی و دویم دیگه ما درخواست هم جوانایی که طرف دیم مایا امینایی که موتورسیکل سه پشت سوره منا بازی ټایر زور دروی هوا منا خدا نخواسته گو ون ویلینگ منا خود خم را وگارده دیگر ما وگارنه امی را برای خدا ما خم پلیس رو میگی که بای امی بچای سه پشت سوره مشمدار برای چی میلی اینجا برای واک مردم مایا نه یا برای گیت توگیدر مایا برای پیکنیک مایا امینا برای موتورسیکل برای چی سه پشت مایا امینا خود خورم ده مصیبت میده کسی دیگرم ده مصیبت میده بالکل ما ام گوتش مادر پدرم خواست ره که میورتای خور گوتش مالی که خدا نخواسته خود خورم میده دیگرم میده کس با خدا واک نمیده این برای صحت و سلامتی خود مردم بای واک منا یا مو مای درخت مرخت میکاره گوتش عالم شجرکاری مو درخت میکاره تاکه مردم میجوای سایش بشه گیت توگیدر کنه امدار که مو دید که نام یک لحظه مای گیت توگیدر نه مو خوشحال میشه اینمی اصلی دیس از بو دیگه ما نه خواهش مونه که اینجا گندگی نکنه فهمیدی و غیر قوم را شما روگ نکنه پلیس است کار بنده کار پلیس مداخلت نکو و شما کسا نگید اگر شما کسا مگین بز صبح و نام ده از علاقه خود روگ بتنه مو ریزه علاقه مطب کوی که منطق جور نشته که ما فقط دمی جای بند ببنه پلیس است پلیس کار روگ کدن جی امن امان ذمہداری است باقاعده اینجا دیوتی است طرف فوجیام اینجا دیوتی است اونا میگرده در اینجا جگہ ما شنیدم که علی پلیسا فوجیام که سه طرفی رئیس سرخاگار که سه اونجی بند مناز سنگمنگ آورده امروز که سه که از اینجا غیر قوم که سه زو سنم از رام نیا فهمیدن اور کم سختی اونا خودون چما چیز است مطلب اونا خدمت خود ما گفته که ما از قوم مطلب گفتم تکلیف ندیدم و گفتش پریشانی البته از دیگه پریشانی داره جی دیگه اونا کار پلیس امروزم روک کرده بود دیگه بعضی که شراندازی مونه بله فیسبوک میدیا که مطلب اینا روک کرده با روک نکرده کار پلیس زکام بالا برشی چیزا هدایت مای مطابق هم کار بنا پلیس کار کدو به لاری اداره کار خواهد کرده اگر تو اداره روک کنی گفتش امن امان سر قائم شده بالکل دیگه نه که گندگی نکنه منجی درختار گفتش پیش آتش داغ نکنه اینجی ما این میشه تای درختار میشه من صفایی سترای رخال بله چرک یاد یک خاص چیزی میه گفتش کلچر شمیه که نه صاف سوترا مرتبه امیش خود عمل شوبه دیگه صاف سوترایی دیگه در پیش جڑای درختا کستا بنده کلای درختا یا بنده نالیای درختا گفتش آتش وارد نکن همون جمع آتش وارد از که اینمی است که وقتی که آتش وارد نمی خیشت گستور جور میشه قدگیل جور میشه باز زمانی که خیشت داری آتش پخته میشه وقتی شما همونجا آتش میزنید خمو خاک کسا بچهش ختم میشه انرژیش ختم میشه بازو درخت خاک خواست کجا بگیره خوراک خواست کجا بگیره بالکل دیگه اینمی کم مهربانی شما ممکن خدمت قاطی تعاون کنید که اینمی جای را گلزار جور کنید با این شما با میجی گیت توگیدر کنید گفته شما یک رضا گفته میجی گفته بای شوق کده ورزش قوم بودی گفتش هم سود هم ثواب است مهربانی بسیار مشرف جور باشین خوش باشین سر और दोस्ता सेलकिन की इगना खिदमतगारा कस्ता इंजी बड़े दरख्त किशकदो कस्ता कड़ा मडा कंदन और चीज़ा शानदार इगना दरख्त रहा और जाय शिश्तो प्लाट तमाम तोख के ने निगना जोर कदा इंजी شما کارین سر امین جی نام شما نام از ما برادر علی محمد اید محمد خو از کی شما اینجا با این کارین خدمت این سر از 2 سال میشه دیگه 2 سال میشه چطور کی برادر کار کده فوت کده خدا بیامرزه خب کل بله بار نه آن
اینا رو کذا بود حاجی اسماعیل بود ممدلی بود خب. حاجی ممدلی بود حاجی ساق بود خب اونا تمام در کرونا رفت حاجی غلام حسن بود آها. بچارگو یک بلوک بود. خدا بیامرزه تمام را خدا بیامرزه بسیار خوب کار کرده رفتن اور این کارا که است نه نشانی دی سزوای نشانی از گونه است مردم موگه که خدا بیامرزه نه خوب کار کرده رفتن از دنیا. السلام علیکم چاله والکر خوبه بخیر حاجی صاحب شما خوبین خیریت بخیر امروز با شما میگردم که کدا مدا میکنین برای درخشندو مخلص مردم است خدا به خاطر پیغمبر نره سلامتی بده که ما د سایه ناکس زندگی کنه آمین دیگه یک چهار روز که واقعی زندگی منده گفته که وصله شده گفت برای از خدمت من ان شاء الله صحیح تا واسم برس اور بس برای صحت شما خوب است نه که کار بالکل کنین بالکل بالکل شما اکتیو میلا بالکل الان ما اینا شاو خوب خاو مورین بالکل روزان دارم گفته که تایید که کار نه گفته مندگی محسوس نم صحیح نه زندگی محسوس نم نه کسی تکاوت محسوس نم جی. دیگه خدا رو شکر که امینا است که مو است بالکل اگر اینا نباشد مو هیچ یک مو القدر که توانا باشد هیچ نیست بالکل همین مردم است که مو است نه جور باشین کربلای صاحب حاجی صاحب ماستر صاحب شما هم کسته نه جور باش ماستر هم کسته در خانه هیچ قراری ندارن شجرکاری از ما نمیه دیگه هر روز ماستر الحمدلله صد درخت شنده ما حاجی آره. صد درخت ما شنده 100 دانه زیاد شد 100 دانه خوبن 80 دانه ما بین باغچه شنده خب. نرسری جور 100 دانه و تقریبا 102 دانه این شنده دیگه نالم خدمت الحمدلله که از 2002 اینا 23 سال که پورا شده که ما اینجا کس خدمت نکردیم از 23 سال 23 سال که ما اوه یک عمر است این چیز که رای ترک جور دی رای زیارت کور جور آنی ترکی واکینگ ترک هم شما جور کردین جور کردیم زیارت کورم مقصد این که خالق صاحب 2 سال پیش که در نام از خود که کم پیسه کسی گرفت تا خلاصه دمو خدا خود روزگارش خوب شد که نشد خب گفتم ما جور کردم ما جور کردم ما در 2015 جور دی کسی در 2023 کسی ور 4 دانه خیش لگان گفت ما جور ما میره در خدا اعتبار کنیم یک ماه و 2 روز میره رو موجود کردن حاجی زیاد شده یک ماه و 2 روز صحیح هر سال گوتش دبستان همون جایی که بارش بشه خراب میشه هر سال ما از دسامبر کار شروع میکنی تا مای مارچ اپریل حاجی صحیح دیگه ما مرمتار کده ما رفتیم مرامت خود غیر تا تنک سمیتی در بارش که ما ساده بود صحیح 50 روز کسی زیارت کور رایش مجرد صحیح چلو جی مهربانی سلامت مردم که سنا شما راضی است خدا شما راضیه ठीक है ना खुदा राजी मर्दों را کس راضی نمیتونه نه صحیح نه شما یک کاری خوب مونین بالکل رای زیارت کوم و امزینا بار جی 50 روز ما ولین کار کردیم صحیح 6 نفر صحیح دیگه بسیار ولی خدمت تقریبا کس گفته که پایای اندسای موگار شده خب جی خدا رو شکر که یال مردم در راحت مور گفته که ما صحیح مهربانی بسیار تشکر دوستا در دیم آمدم که ویدیو را اند کنم لیکن اینجی کسا یک دوست از ما که از استرالیا هم ده آصف صاحب کسا ملاو شد اچانک خب ما انتظار از نبودم که اینا کسا مایا فون مونه مرا خدمت موقع میده لیکن اینا کسا نه اینجی در دیم مر ملاو شد سلام علیکم آصف صاحب سلام علیکم شاشی چی حال سلامتین جان شما خوب هستین خیریت بخیر جور هستین خوشحالم که شما رو دیدم آصف صاحب شما یک از مصروفیت شما کسا که ماشاءالله که یک وزیر اعظم یا یک کلان وزیرا کسا یک چیزا نداره دوستای خود رونم تم میده لیکن شما چند وقته که از خانه بور شدین از استرالیا اور امروز من اچانک ملاو شدین اینجا برای ما خود ما کوی کردم شما را ایران برای دوستم ممکن یار السلام علیکم برای تمام دوستا خوش آمدید میگم از طرف شاشی چنل چی از طرف کربلای برار از طرف از خود خوب برای تمام تک شما دوستا ماه مبارک رمضان کریم را برای تمام شما مبارک میگم انشالله هر جای باشین جور و خوش باشین و میتر در کنار همدیگر مورم در دوای خیاط بلیم نان شما گرم باشه او یخ باشه یخ باشه دن واقعا هیچ در دوای همیشه یاد بلین خاصا در افطاری مریضا را میتر ظهر امام زمان علیه السلام را میتر و خاصا برای جوانان یک رضا پیغام دارم گردگبرد خیمه میگرم ماشاءالله بسیار جوانها شور مخرده رو بس اگه می ریکوست است که ماه مبارک رمضان بعد از افطاری بله سڑکا بسیار یک دیگه خور خیال چر بیلین
خصوصا خیال فیملی خورا میکردم چنان جور باشین آصف سلامت صاحب باشین. مهربانی تشکر. که شما انشالله یک نشست مونیم بس ضرور بخیر ان جور شاء الله. باشین. ضرور تشکر سلامت باشین دوستا اینی دیم است سلکن آوشی که استنای قز بارشام شد لیکن اینمی قزاو جمع شده این دیم که است اور امروز هم که است یک چند نفر گوڑیا را ورده اینجی گوڑی وڑاو منن فهمیدین فیملیا که است هم ده اور چونکه آخری روز است سبا روزه دیگه اینجی که است بس خدا چی ماحول باشه دیگه یعنی شما نشون میدم امید دارم که ویدیو ضرور خوش شما آمده باشه چینل از ما رو میتر لایک کن که از ما ٹچ باشین گفته رحمت که جوڑے رہو ہمارے ساتھ مہربانی